سلام و درود و 200 بدرود به تو دوست خوبم. حالت چطوره؟ خوبی؟ ازت ممنونم که بین این همه ویدیو اومدی تو این ویدیو. بریم 15 خرداد بازار رو ببینیم چه خبره. بیا اینا حراجی بازاره، حراجی زیر قیمته. بیا مشابا یه دونه رو پردازیم ولی بریم مشابا هم موقع باکسادیم مشابا علی ببخشید یه سال با چی؟ همین داشتواره شلواجی رو رد نکنید. پرتقاله؟ پرتقاله؟ هم بس پرتقال بخواه یه پرتقال بده. چنده؟ یه پرتقال بگیرید هم بستنی بگیرید. پرتقال یخ به داده نه یخ نیست. خونه که خودش ولی خب احتمال بی مردم بده اون برای خیال اون برای تو نگاه آره ببینم عبید بستنی تو اصلا بشی من باشی برارم قابل ندارم 26 آقای فیلم بردار جانم وجودی نداره نه دیگه اینقدر گیره اینقدر نمیشه یا سندش هم ضبط کردم دیگه اینا بردن داره ناری خدای من ببین یا باشی خانم بار داخل مغازه کارا معراضه
بازار فرش دست مانتو طبقه حراج انواع مانتوی بهاره طبقه مانتو پوش طبقه آدمایی پیدا میشه.
شلوار میشه 5 چیز بده خاندویده کاربا نه شویه شرق تهران روی گلسنگ لا على شو اسمه على داوود